آیا میتونید تصور کنید در دنیایی زندگی میکنید که عشق، معنویت و فلسفه زندگی هنوز در حاله ای از ابهامه، اما ناگهان مردی ظهور میکنه که کلماتش مانند آتشی در جان مردم شعله‌ور میشه. شاعری که حتی بعد از 700 سال نامش زنده است و اشعارش قلب میلیون ها نفر رو لمس میکنه. مردی که فراتر از یک شاعر، فراتر از یک فیلسوف و حتی فراتر از یک عارف بود. مولانا جلال الدین محمد بلخی. اما چطور شد که او از یک فقیه خشک و معمولی به شاعری عاشق و بی‌نظیر تبدیل شد؟ چرا مردم از تمام دنیا هنوز هم به دنبال اشعار او هستند؟ و مهمتر از همه، راز این محبوبیت بی انتها چیه؟ اگه تا انتهای این ویدئو همراه من باشین، قرار داستانی رو بشنوید که نه تنها زندگی مولانا بلکه دید شما رو به عشق، زندگی و حتی خودتون تغییر میده. پس اگه دوست دارید با یکی از بزرگترین متفکران تاریخ آشنا بشید، همین حالا این ویدئو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدئوهای بیشتری در این سبک براتون بسازیم. بیاین اول بریم سراغ تولد و کودکی مولانا. سفر از بلخ به قونیه. داستان مولانا از بلخ، شهری در افغانستان امروزی، آغاز شد. او در سال 1207 میلادی در خانواده ای اهل علم و عرفان به دنیا اومد. پدرش بهاءالدین ولد یکی از عارفان و علمای بزرگ زمان خودش بود و از همون کودکی مولانا رو با تعالیم دینی و فلسفی آشنا کرد. اما اون روزها شرق اسلامی درگیر حملات مغول بود. بهاءالدین ولد که از اوضاع ناآرام احساس خطر کرده بود، تصمیم گرفت خانواده‌اش رو به سفری طولانی ببره. از بلخ به نیشابور، بغداد، مکه، دمشق و در نهایت قونیه، شهری که قرار بود به خانه ابدی مولانا تبدیل بشه. حالا سوال اینجاست، چرا قونیه؟ چه چیزی در این شهر بود که باعث شد مولانا تمام عمرش رو اونجا بمونه؟ راستی تا حالا شما اسم قونیه رو شنیده بودین و میدونین کجاست؟ اگه میدونین لطفاً تو کامنت ها برای ما بنویسید. حالا وقت اون رسیده که به زندگی علمی مولانا و شهرتش به عنوان فقیه بزرگ بپردازیم. در قونیه مولانا به تحصیلات خودش ادامه داد و تحت نظر پدرش و بزرگان دیگری مثل برهان الدین ترمذی به یکی از مهمترین فقیهان و علمای شهر تبدیل شد. او در علوم دینی، تفسیر قرآن و فقه اسلامی مهارت فوق‌العاده‌ای داشت. اما مولانا در این مرحله هنوز همون شاعری نبود که امروز میشناسیم. او یک فقیه بود، فردی که مردم برای حل مسائل شرعی به او مراجعه می‌کردند، اما چیزی در درون اون هنوز بیدار نشده بود. چیزی که قرار بود مسیر زندگیش رو برای همیشه تغییر بده. اون لحظه سرنوشت ساز چی بود؟ میرسیم به قسمتی از زندگی مولانا که به نقطه عطف زندگی اون مشهوره. دیدار با شمس تبریزی. سال 1244 میلادی مولانا با مردی آشنا شد که همه چیز رو تغییر داد و اون شمس تبریزی بود. شمس یک عارف پرشور و مرموز بود. او فقط یک سوال از مولانا پرسید و همین کافی بود که ذهن اون رو برای همیشه دگرگون کنه. از اون پرسید: ای مولانا، بگو خدا را بیشتر دوست داری یا پیامبر را؟ این سوال طوفانی در روح مولانا برپا کرد. او فهمید که تمام عمرش فقط به دانش عقلی پرداخته، اما عشق و معرفت واقعی رو نچشیده. پس از اون مولانا دیگه اون فقیه سابق نبود.
درس و مدرسه رو رها کرد و روزها و شبها در کنار شمس سپری شد. حالا میرسیم به شاعری مولانا. مریدان مولانا، فرزندانش و حتی دوستانش به این رابطه حسادت می‌کردند، یعنی رابطه بین مولانا و شمس تبریزی. برای اونها شمس فقط یک فرد عادی بود، اما برای مولانا او دروازه‌ای به جهان دیگه بود. یک روز شمس تبریزی ناپدید شد. بعضی‌ها میگن که او رو به قتل رسوندن، برخی دیگه میگن که خودش رفت، اما هرچه بود این غم بزرگ مولانا رو به شاعری تبدیل کرد. او از دل سوگ و درد شروع به سرودن شعرهایی کرد که بعدها به یکی از ارزشمندترین گنجینه‌های ادبی جهان تبدیل شد، مثنوی معنوی و غزلیات شمس. اما چرا اشعار مولانا اینقدر متفاوت و محبوب شدند؟ چه چیزی در اونها وجود داره که حتی در دنیای امروز هم مردم رو مسحور میکنه؟ حالا میرسیم به پیام مولانا به دنیا: عشق، آزادی و عرفان. مولانا عشق رو در بالاترین مقام ممکن قرار داد. او معتقد بود که همه چیز در جهان از عشق ساخته شده و تنها راه شناخت حقیقت عاشق شدنه. او از قیود مذهبی خشک عبور کرد و به جایی رسید که گفت: ای برادر، تو همان فکر و اندیشه‌ای که در سرداری ماندنی است و مابقی که استخوان و رگ و پی است فناپذیر و نابود شدنی است. این نگاه مرزهای جغرافیایی و مذهبی رو در نوردید. حالا بعد از 7 قرن اشعار مولانا به زبانهای مختلف ترجمه شده و میلیون‌ها نفر از سراسر دنیا، از ایران تا امریکا اون رو میخونند و ستایش میکنند. مولانا فقط یک شاعر یا یک عارف نبود. او یک انقلاب فکری به راه انداخت، انقلابی که هنوز ادامه داره. اگه امروز در دنیایی پر از جنگ و تنش کسی از عشق و معنویت حرف میزنه، رد پای مولانا رو در اون میشه دید. حالا شما بگین، آیا مولانا رو فقط به عنوان یک شاعر میشناختین یا چیزهای جدیدی درباره اون یاد گرفتید؟ نظراتتون رو در کامنت ها بنویسین و بگین که کدوم بیت از مولانا بیشتر از همه روی شما تأثیر گذاشته. عزیزانم، اگه دوست دارید درباره شخصیت‌های بزرگ دیگه هم بدونید، حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. تا ویدیوی بعد، بدرود.